مقامات پاکستان اعتراف کردند که رهبران طالبان افغان در آن کشور زندگی می‌کنند. سرتاج عزیز، مشاور نخست وزیر پاکستان در امور بین المللی، در یک همایش در واشنگتن روز 29 فوریه گفت رهبران طالبان افغان و خانواده‌هایشان در پاکستان از بعضی از امکانات و از جمله خدمات طبی بهره مند هستند و به همین دلیل پاکستان روی آنها نفوذ دارد. بیانیه سرتاج عزیز در آستانه مذاکرات صلح احتمالی میان حکومت افغانستان و طالبان صدا داد که قرار است تا 2 هفته آینده شروع شود. حکومت پاکستان در گذشته پیوسته انکار میکرد که رهبران طالبان در آن کشور حضور دارند. صحبت امروزه در همین باره است با همکارم ستار فروغ از رادیوی افغانستانی آزاد. ستار، اعتراف سرتاج عزیز مشاور نخست وزیر پاکستان در آستانه مذاکرات احتمالی صلح با طالبان چه معنی دارد؟ تشکر. در داخل افغانستان مردم و کارشناسان میگویند که حالا این مسئله کاملا واضح شده که رهبری طالبان در پاکستان حضور دارد و همچنان پناهگاه‌های شورشیان طوری که در سالهای اخیر ادعا شده در پاکستان موجودند. بدین لحاظ پاکستان دیگر نمیتواند که انکار بکند از حضور رهبران طالبان و یا موجودیت پناهگاه‌های تندروان مسلح در قلمرو آن کشور. و سوی دیگر شماره از کارشناسان میگویند که فشارهای بین المللی بر پاکستان سبب شده تا اسلام آباد تایید بکند که رهبران طالبان در پاکستان حضور دارند و همچنان به نحو اسلام آباد می‌خواهد نشان بدهد که در پروسه صلح افغانستان دست بالایی دارد. آیا سنه و روز مذاکرات اولین معلوم هست که در کجا و با حضور کی برگزار می شود؟ در دور 4 نشست 4 جانبه نماینده های افغانستان، پاکستان، چین و امریکا که در کابل برگزار شد، اعلان گردید در پایان این نشست که گفتگوی مستقیم میان حکومت افغانستان و نماینده های طالبان در هفته اول ماه مارچ در اسلام آباد صورت خواهد گرفت. اما تا حال روشن نیست که دقیقاً کدام روز و در کدام تاریخ این گفتگوها انجام خواهد شد. مشاور صدر اعظم پاکستان در امور بین المللی در واشنگتن گفته که این گفتگوها تا 10 روز دیگر ممکن برگزار شود، اما مشخصاً طالب مقامات روز و تاریخ این گفتگوها را مشخص و واضح نساختند. تشکر. همکارم ستار فروغ از رادیوی افغانستانی آزاد صحبت می‌کرد.